درود به مشتاقان کلام نابی شاعر ملت بازار صابیر. شعر با نام بیخوابی. من از خود هر شب 100 بار میپرسم، من از خود هر شب 100 بار میپرسم که فردا کشوری محبوب من به من چی خواهد کرد. اگر بدبخت گردد کشورم، من نیز بدبختم. من او را هر شب در خواب میبینم و مثل کشتی در آب میبینم که پر آب است. سوار زندهش بسیار، سواری مردهش هم نیز بسیار است. من او را دوست می‌دارم، چه سنگش را، چه گردش را، چه گلهای بهارش را، چه خارش را. من او را خوب می‌دانم. سراسر می‌شمارم هر شب در خواب خود پیر و جوانش را. یکایک روی کتفم میبرارم کودکانش را. یکایک میتوانم گفت کدامین ماه و سال چلی من تلخ و غمگین بود، کدامین لحظه اش بسیار شیرین بود. اگرچه ما هم آغوشیم، وطن هرچند در آغوش من خواب است، نمیدانم که او فردا در این آغوش من چون می شود بیدار. ولیکن می کنم احساس دستی را که می یازد شبانگاهان وطن را، تا شب در خواب شیرینش کند خونشار وطن.